پندی از قند پارسی بشنویم از ذهن و زبان نظامی گنجوی که در اون به تکیه نکردن به روزگار سفارش میکنه. خیز و بساط فلکی در نورد، زانکه وفا نیست در این تخت نرد. نقش مراد از در وصلش مجو، خصلت انصاف ز خصلش مجو. پای در این بحر نهادن که چه، بار در این موج گشادن که چه. ای که در این کشتی غم جای توست، خون تو در گردن کالای تو. بار درافکن که عذابت دهد، نان ندهد تا که به آبت دهد. کنج امان نیست در این خاکدان، مغز وفا نیست در این استخوان. آنچه بر این مائده خرگهی است، کاسه آلوده و خوان تهی است. هر که در او دید دهانش بدوخت، هر که بدو گفت زبانش بسوخت. هیچ نه در محمل و چندین جرس، هیچ نه در کاسه و چندین مگس. نیست همه ساله در این ده صبا، فتنه اندیشه و غوغای خواب. خلوت خود ساز عدم خانه را، باز گذار این ده ویرانه را. تا شود این هیکل خاکی غبار، پای به پایت سپرد روزگار. عاقبتت چون که به مردم کند، دست به دستت ز میان گم کند. چون که سوی خاک بود بازگشت، بر سر این خاک چه باید گذشت. زیر کف پای کسی را مسال، کو چو تو سود است بسی زیر پای. کس به جهان در ز جهان جان نبرد، هیچ کس این رقعه به پایان نبرد. پای منه بر سر این خار خیز، خویشتن از خار نگه دار خیز. آنچه مقام تو نباشد مقیم، بیمگهی شد چه کنی جای بیم. منزل فانی است قرارش مبین، باد خزانی است بهارش مبین.